اگه برنامه نویسی احتمالاً این حس رو داشتی. کد بلدی، منطق بلدی، ولی باز هم داری زمان از دست میدی. یک باگ ساده، یک ارور مسخره و ناگهان 1 ساعت از زندگیت میره. نشستم با خودم فکر کردم باید چیکار کنم و دقیقاً همینجا بود که هوش مصنوعی بازی رو عوض کرد. بذارید یک ذره از زندگی قبل از AI بهتون بگم. قبل از اینکه AI وارد روال کارم بشه، تقریباً هر پروژه‌ای که شروع می‌کردم میدونستم قراره یه بخش زیادی از زمانم صرف چیزهایی بشه که واقعاً دوست ندارم. نه کد نویسی، نه فکر کردن، بلکه گیر کردن. مثلا یک ارور ظاهر میشد. اول با خودم میگفتم اوکی، خودم حلش میکنم. 10 دقیقه، 15 دقیقه، بعد میدیدم دوباره دارم همون کدها رو خط به خط میخونم. بعد میرفتم سراغ گوگل، چند تا تب باز میکردم، استک اوورفلو، گیت هاب، وبلاگ های قدیمی و غیره. بعضی جوابها نصفه بودن و بعضی فقط باعث میشدن سوالهای جدیدتری تو ذهنم ایجاد بشه. مشکل این نبود که چیزی یاد نمیگرفتم. مشکل این بود که این روند خیلی انرژی بر بود. کم کم متوجه شدم این مدل کار کردن تمام تمرکزم رو میکشه. وقتی چند بار پشت سر هم گیر میکنی، ارور میخوری و اون مشکل رو نمیتونی حل کنی، دیگه ذهنت خلاق نیست. به جای اینکه به ساختن فکر کنی، داری فقط سعی میکنی از یک بنبست بیرون بیای. این حس رو داشتم که بخش زیادی از وقتم صرف کارهایی میشه که ارزش ذهنی بالایی ندارن و فقط داره وقتمو میگیره و هیچ نتیجه‌ای هم بهم نمیده. و این دقیقاً همون جاییه که فهمیدم باید یه تغییری تو روال کارم بدم. اولین بار که تصمیم گرفتم جدی از AI استفاده کنم خیلی محتاط بودم. نه اینکه اعتماد نداشته باشم، بیشتر نمیدونستم چقدر میشه روش حساب کرد. ولی به خودم گفتم امتحانش میارزه و امتحانش کردم. یه باگ ساده داشتم، کدی که خروجی درست نمیداد. به جای اینکه مثل همیشه برم سراغ سرچ، کد رو کامل دادم به AI و خیلی واضح نوشتم چی انتظار دارم. همین که جواب اومد و جوابها رو بررسی کردم، اولین چیزی که توجهم رو جلب کرد این بود که جواب دقیقاً با کد من حرف میزد. این تجربه با سرچ کردن فرق داشت. اینجا لازم نبود بین چند تا جواب بپرم. AI همون لحظه تمرکزش روی مسئله من بود. وقتی فیکس رو امتحان کردم و دیدم خروجی درست شد، اون لحظه یه چیز برام روشن شد. AI قرار نیست جای من فکر کنه، ولی میتونه بین من و جواب فاصله رو خیلی کوتاه کنه. و این دقیقاً چیزی بود که دنبالش میگشتم. بعد از چند هفته استفاده، کم کم الگوی کارم تغییر کرد. دیگه وقتی به باگ میخوردم، استرسی نداشتم. میدونستم یه ابزار دارم که میتونه کمکم کنه سریعتر به نتیجه برسم و کدم رو اصلاح کنم. کارهایی که قبلا 2 ساعت طول میکشید الان توی کمتر از 1 ساعت انجام میشد. نه به این خاطر که کم دقت شدم، بلکه چون تمرکزم هدر نمیرفت و کدم رو سریعتر می نوشتم. ولی اینجا یک نکته و یک خط قرمز هست که حتما باید بهش اشاره کنم. اگه پایه برنامه نویسی رو بلد نباشی، AI هم معجزه نمیکنه. اگه ندونی چی از کد میخوای، چی اشتباهه و چی باید درست بشه، جواب AI هم بی‌معنی میشه. برای من AI زمانی مفید شد که بلد بودم سوال درست بپرسم. برای من AI هیچ وقت جای برنامه نویس رو نگرفته. بیشتر شبیه یه همتیمی شده. همتیمی که نه خسته میشه
نه حوصله‌اش سر میره و همیشه آماده جواب دادن به توه. ولی هنوز این منم که تصمیم میگیرم کد نهایی چی باشه. AI پیشنهاد میده ولی انتخاب با منه. این تفاوت خیلی مهمه. یک نکته‌ای که کمتر درباره‌اش صحبت میشه اینه که من از AI برای همه چیز استفاده نمی کنم. مثلا وقتی دارم منطق اصلی یک پروژه رو طراحی می کنم یا معماری کلی رو می چینم، ترجیح میدم خودم فکر کنم. AI رو بیشتر برای بررسی، دیباگ کردن و پیشنهادهای تکمیلی نگه می دارم. این باعث شده هم یادگیریم حفظ بشه و هم سرعت کارم بالا بره. یه اشتباه خیلی رایج که دیدم اینه که بعضی‌ها همه چیز رو میدن به AI بدون اینکه خودشون مسئله رو بفهمن و سعی کنن یکم درباره اون مسئله فکر کنن. نتیجهش چی میشه؟ کدی که شاید کار کنه ولی هیچ کنترلی روش ندارن و متوجهش نمیشن. برای من AI وقتی مفیده که بعد از فکر کردن خودم بیاد وسط، نه قبلش. حالا من چرا این کانال رو راه انداختم؟ دقیقاً به خاطر همین تجربه ها بود که تصمیم گرفتم این کانال رو راه بندازم. چون دیدم یا درباره AI خیلی اغراق میشه یا خیلی بدبینانه بهش نگاه میکنن. واقعیت جایی وسط این دوتاست. توی این کانال قراره هم نقاط قوت رو ببینیم هم محدودیت ها رو، بدون شعار، بدون تبلیغ. تو ویدیوهای بعدی قراره بریم سراغ مثالهای واقعی تر، باگ‌های واقعی، پروژه‌های واقعی و موقعیت‌هایی که احتمالاً خودت هم باهاشون درگیر شدی. نه فقط اینکه AI چی میگه، بلکه اینکه کی باید بهش اعتماد کرد و کی نه. اگه این نوع نگاه به AI برات جذابه، احتمالاً ویدیوهای بعدی هم برات مفید خواهد بود. پیش به سوی ویدیوهای عملی تر.